سلام با شما. به برنامه تحول خوش آمدید. زمیر کابلوف، نماینده خاص رئیس جمهور روسیه در امور افغانستان، میگوید که وزارت خارجه و وزارت عدلی روسیه بررسی‌های خود را درباره حذف احتمالی امارت اسلامی از فهرست سازمان‌های تروریستی را به اتمام رسانده و پیشنهاد مربوطه به کرملین ارائه شده است. کابلوف افزوده که این موضوع مورد حمایت تعدادی از نهادهای دولتی قرار گرفته و این اقدام باید انجام شود و بدون آن صحبت درباره به رسمیت شناختن حکومت سرپرست افغانستان زود هنگام خواهد بود. از سوی دیگر وزیر خارجه روسیه میگوید که امارت اسلامی قدرت واقعی در افغانستان است و ابتکار عمل برای حذف آن از فهرست سازمان‌های ممنوعه نشان دهنده آگاهی از واقعیت است. در باب همین موضوع همکارانم گزارش تهیه کرده، می‌بینیم و دوباره برمیگردیم. صلح و ثبات در افغانستان یک اولویت برای روسیه و ازبکستان. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه و شوکت میرزیویوف پس از برگزاری اولین نشست شورای مناطق دو کشور در یک بیانیه مشترک تاکید کردند که دستیابی به صلح و ثبات در افغانستان را با عنوان عامل مؤثر بر امنیت آسیای میانه و مناطق همجوار در اولویت می‌دانند. خبرگزاری تاس روسیه گزارش داده است که دو کشور قصد دارند تا تلاش‌های خود را در چارچوب فرمت مسکو، سازمان همکاری شانگهای و سایر مکانیزم‌ها با هدف دستیابی به نتایج مشخص برای حل و فصل افغانستان هماهنگ کنند. دو طرف همچنان نخستین جلسه گروه کاری توسعه دهلیز ترانسپورت بلاروس، روسیه، قزاقستان، ازبکستان، افغانستان و پاکستان را نیز مثبت ارزیابی کردند. سران کشورها دستیابی به صلح و ثبات در افغانستان را به عنوان عامل مؤثر بر امنیت آسیای میانه و مناطق همجوار در اولویت می‌دانند. دو کشور قصد دارند تلاش‌های خود را در چارچوب فرمت مسکو، سازمان همکاری شانگهای و سایر مکانیزم‌ها با هدف دستیابی به نتایج مشخص برای حل و فصل افغانستان هماهنگ کنند. در همین حال وزیر خارجه روسیه پیشنهاد نهادهای دولتی روسیه مبنی بر حذف نام امارت اسلامی از فهرست گروه‌های ممنوعه را توجیه کرده و میگوید که امارت اسلامی قدرت واقعی در افغانستان است. سرگئی لاوروف می‌افزاید که حذف احتمالی امارت اسلامی از فهرست سازمان‌های تروریستی در مسکو نشان دهنده یک واقعیت عینی است. طالبان قدرت واقعی در افغانستان هستند و حذف احتمالی نام طالبان از فهرست سازمان‌های ممنوعه در مسکو نشان دهنده یک واقعیت عینی است. امارت اسلامی نیز میگوید که افغانستان حاکمیت و نظام واحد دارد و در صدد تعامل و روابط نیک با همه کشورهای منطقه و جهان است. و گفته‌های وزیر خارجه روسیه دقیق است و واقعیت است که افغانستان یک حاکمیت واحد دارد و یک نظام واحد که میخواهد با تمام کشورها دارای روابط خوب و حسن باشد. روسیه کشوری است که از قبل با امارت اسلامی افغانستان روابط دیپلماتیک خوبی داشته و همچنان در عرصه تجارتی و سرمایه‌گذاری در صدد تعامل بهتر است. امارت اسلامی افغانستان همچنان میخواهد که با آنها روابط حسن داشته باشد. از سوی دیگر مسکو امارت اسلامی را برای اشتراک در یک مجمع اقتصادی مهم در ماه آینده در سنت پترزبورگ دعوت کرده است. نماینده روسیه در امور افغانستان گفته که دعوتنامه نشست به حکومت سرپرست افغانستان فرستاده شده و به گفته او امارت اسلامی علاقه‌مند است از روسیه نفت و کالاهای دیگر بخرد. باز هم خوش آمدید. در این مورد با مهمانانم هر یک، جاوید محمد استاد پانتون اینجا در استودیو، آقای روح الله هوتک آگاه مسائل سیاسی هم تا لحظات دیگر در استودیو با ما میپیونده و از طریق اسکایپ آقای پکیم روان آگاه مسائل سیاسی از سیویدن روی خط اسکایپ با ماست. مهمانان را به بحث خوش آمدید میگم. آقای محمد اجازه بدید بحث را با شما آغاز بکنیم. در 3 سال گذشته روسیه موقف گیری هایی داشت در مورد امارت اسلامی، هر از گاه بحث گروه های تروریستی را اشاره میکرد و میگفت که روسیه تهدید میشه از خاک افغانستان. در کنار از او مقام های دیگر روسی بارها از آدرس افغانستان حرف های مثبتی را گفته، ولی اخیراً صحبت های زمیر کابلوف را آنچه که من در مقدمه با شما گفتم شنیدین. چه نکات تازه وجود داره و چه موقف گیری های داره روسیه در قبال افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سخیزا صاحب سلام خدمت شما، خدمت مهمانان گرامی و بیننده های عزیز. ببینیم اگر ما امروز نظم بین الملل ببینیم، نظم بین المللی در حالت تغییر هست
و بازی های بزرگی که از طرف قدرت های بزرگ برای انداخته شده به سطح جهانی و در منطقه، بدون شک این قدرت ها کوشش میکنه که در مناطق مختلف اهدافی را که داره اون را دنبال کنه. روسیه یکی از کشورهایی است که در سازمان ملل متحد، در شورای امنیت یک بازیگر بسیار مهم و از حق سیاسی ویتو برخوردار هست و با غرب امروز در یک تقابل قرار داره و اونا کوشش از این دارن که در مناطق مختلف جای پای باید داشته باشند. امروز فکر میکنم که جنوب آسیا، آسیای مرکزی و خود خاور میانه در حالتی است که باید روس‌ها و چینایی‌ها جای ایالات متحده آمریکا و کشورهای دیگه را بگیره و روس‌ها کوشش میکنه. اگر باید داشته باشین زمانی که امارت اسلامی حاکمیت افغانستان، تمام افغانستان در دست از اینا آمدن، اولین کشورهای نظری بود که اولین کشورهایی که اینا را به رسمیت میشناسه او روسیه است، چین است و کشورهای همسایه است. خوب کار نشد به خاطر از اینکه چون روس‌ها و کشورهای دیگه میخواهند که به تدریج رسمیت شناسی را آیسته به شکل تدریج اینا باید امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه، که یک مثال عمده‌اش امروز همی است که خود زمیر کابلوف یادآور شده. بنان به خاطر از این که روس‌ها کوشش میکنه که دیگر غرب جای پای باید نداشته باشد در اینجا، ساحه نفوذش باید محدود شود و این ساحه نفوذ محدود شدنش به این معناست که باید روس‌ها با امارت اسلامی یک تعامل نزدیک داشته باشه، اینا روابط نزدیک باید با اینا داشته باشه. به خاطر از اینکه روابط نزدیک داشته باشه اینا مجبور هستن که مثل که امروز این اقدام کرد فردا شاید یک اقدام دیگه را انجام بده و به می شکل حتی در خاورمیانه میخواین که اینا باید نفوذ بیشتر داشته باشه. نفوذ ایالات متحده آمریکا و غرب باید در اونجا وجود نداشته باشه یا اگر داشته باشه بسیار محدود باشه، اینا نظارت داشته باشه. اینا دوباره باز نمیخواین که غرب یا رقیب سرسختش که امروز ایالات متحده آمریکا است، اونا باید در اینجا ساحه نفوذشان بیشتر شود. ببینید اگر شما ایالات متحده آمریکا یک عمل را انجام میده، اتومات خود روسیه، چین و کشورهای دیگه عکس العمل نشان میده و اینا کوشش دارن که به این شکل با امارت اسلامی نزدیکی بیشتر داشته باشه و امروز منافعش در افغانستان، منافع روسیه وجود داره که این کار انجام میده. این به خاطر طالبان و امارت اسلامی کار انجام نمیده، صرف به خاطر منافعشان است. منافعش چی است؟ بیشتر پرسش هم در این خصوص مطرح میشه. زمانی که ما بحث چین را مطرح میکنیم، بحث آمریکا را مطرح میکنیم، آقای محمد، باورها به این است که همه کشورها به خاطر منافعش میاد در افغانستان کار میکنه. مثلا اگر صحبت های کابلوف را ما در اینجا نقل قول بکنیم، اونا میگن که حذف امارت اسلامی از فهرست سازمان های ممنوعه نشان دهنده آگاهی و واقعیت است. ببینیم هر قدری که در افغانستان امروز حرج و مرج به وجود میاد، اگر او از نگاه اقتصادی باشه، سیاسی باشه، این به نفع نه چین است نه روسیه است. چون اگر چینایی‌ها را مثال بتیم، اونا چون یک سیاست اقتصاد محور داره، بیشتر میخواین که در افغانستان پروژه های اقتصادی تطبیق شود. در صورتی که در افغانستان امنیت نباشه، نفوذ کشورهای دیگه که رقیب از اونا باشه، اونا نمیتونن این پروژه ها را تطبیق کنه. روس‌ها بیشتر کوشش دارن که اونا کشورهایی که همجوارشان است باید امنیتشان خراب یا دگرگون نشه، چون اینا میفهمن که بعضی گروه‌های هستن که از طرف غرب اونا حمایت میشه و این میتونن که از طریق افغانستان و از طریق کشورهای آسیای مرکزی بر اینا تهدید باشه. بنان به خاطر از اینکه این تهدید مرفوع بسازه، نگذارن که تهدید برشان بیشتر متوجه شود، اینا باید با امارت اسلامی روابط خوبتر داشته باشه، به ویژه در افغانستان، چون افغانستان یکی از کشورهای بسیار مهم از نگاه جغرافیایی، از نگاه ژئواستراتژیک، یک کشور، یک جغرافی مهم است در منطقه که اینا باید روابط خوبتری داشته باشه با این حکومت، چون منافعشان است. اگر از نگاه ایدئولوژیک بگوین، اگر از نگاه سیاسی یا از نگاه حکومتداری بگوین، کدام ارتباط یا اشتراکات ندارن با امارت اسلامی، چون منافعشان در افغانستان است و به خاطر منافعشان اینا میخواین که با توجه به منافعشان، آقای محمد، چرا هنوز روسیه نتونسته امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه؟ یا به عبارت دیگر گام هایی را که روسیه برداشته کدام ها؟ ببینین، ما قبلا هم گفتم سخیزاده صاحب، چون روس‌ها فعلا امارت اسلامی چون حکومتشان جدید است و اینا با بازی های بسیار بزرگ
روبرو هستند. روس‌ها بسیار با سادگی نمیتونن که اینا منافع بزرگ خود در خطر پرتن. امروز سعی کنین اگر روسیه باشه، اگر چینایی ها باشه، امارات اسلامی را اگر به رسمیت بشناخت، شاید تحریم‌های اقتصادی و نظامی بالای از اینا وضع میشد. امروز شما ببینید چینایی ها اقتصادشان بیشتر اقتصادشان اروپا هم تشکیل میده و در آسیای مرکزی هم هستند. بنابراین اینا کوشش میکنن. اینمی اقدام بزرگی است اگر اینا انجام بدن از لیست سیاه، همون کسایی که در لیست سیاه هست از امارات اسلامی، این فکر کنین که یک قدم نزدیکتر به رسمی شناسی است، چرا که اونا از لیست سیاه وقتی که بیرون شوه اینا میتونن که در کنفرانس ها و در جاهای در سازمان های منطقه‌ای یا روسیه برشان لابیگری کنه و اونا میتونن اشتراک کنن. بنان به خاطر از این ما فکر میکنیم امروز وقت است که اینا کشورهای دیگه هم امروز حرف اول میزنه، غرب، آمریکا، اینا نمیتونن که بدون از اینکه چون یک فعلا روسیه یک هژمون نیست که همه سیاست بین الملل و سیاست جهانی در دست از اینا باشن. درست است که اینا فعلا یک قدرت نظامی هست ولی به اون شکل نیست که همه چیز زیر سوال ببره و یکتازی کنه و اینا بتونن مستقلانه امارات اسلامی را به رسمیت بشناسه. ولی یک قدم نزدیک شدن به رسمی شناسی است. ولی یک شماری فکر میکنه که روسیه در موضوعات افغانستان از قبال کشورهای پاکستان و تاجیکستان نگاه میکنه. باورمند است؟ نه خیر، ما فکر نمی کنم. به خاطر از اینکه اگر ما پاکستان هم مثال بتیم، این درست است از کشورهای آسیای مرکزی چون اونا ارتباط با روسیه دارن، مثلا اگر تاجیکستان است، ازبکستان است و کشورهای دیگه. ولی اگر پاکستان رو ببینیم، پاکستان چون امروز درگیر بازی‌های بسیار خطرناک چین و غرب هستند، اونا خودشان در بحران اقتصادی و سیاسی است. از اون نگاه ما فکر نکنم چون روسیه یک قدرت نظامی است و یک قدرت مبدل شدن به یک قدرت جهانی است و کوشش میکنه که در مناطق مختلف باید نفوذ داشته باشه تا بتونن هژمون بودن ایالات متحده آمریکا را در مناطق مختلف زیر سوال ببرن. تشکر آقای مومن. وقفه کوتاه. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. آقای روان، شما هم خوش آمدید. میگم به برنامه سیاست های روسیه را در قبال افغانستان چگونه ارزیابی میکنین؟ و اخیراً زمیر کابلوف گفته که موضوعات حذف نام امارات اسلامی از لیست گروه های تروریستی تکمیل شده تحقیقات و به کرملین فرستاده شده، منتظر است که پوتین تصمیم نهایی را بگیره. چه فکر میکنین؟ روسیه در پی چی است؟ سلام با شما سخنگزاده صاحب گرامی و مهمانان گرانقدر شما و بینندگان محترم شما. در رابطه با سوال شما باید گفت که امو شعر شاعر است که میگه که همه جا دکان رنگ است، همه رنگ می فروشند، دلم بس شیشه سوزد که همه سنگ می فروشند. امی معاملات امروز و مناسبات بین‌المللی در منطقه و جهان متاسفانه به خاطر انسانیت، به خاطر آسایش جوامع بشری، به خاطر همسایگی و به خاطر ای که در جهان صلح و آرامش باشه و انسان در سعادت زندگی کنه، به این خاطر نیست. متاسفانه تمام کشورها هدف ما ای است که روابط طالبان با روسیه و چین و کشورهای منطقه و کشورهای جهان این خوب است. ما باید روابط داشته باشیم، بدون روابط زندگی شده نمیتونه. لکن هیچگاه باید اینطور انتباه نگیره از این پیشرفت‌هایی که در روسیه صورت میگیره در رابطه با طالبان که اونا فکر کنن که روسا دوستای ما هستند. اونا گفتن که طالبان دوستای ما نیستند ولی دشمنای ما هم نیستند، در حالی که امی طالب است. ما چرا میگیم که همه جا دکان رنگ است، همه رنگ میفروشند و دلم با شیشه سوزد، همه سنگ میفروشند که مسلمانای خود را و جنبش های اسلامی خود را با خون خاک میکشند، تباه میسازند، برباد میسازند. هم روسیه و هم چین تمام اویغورها را در یک لاگر جای دادند، در یک کمپ جای دادند، مثل که
جرمنا فاشیست ها یهودا را جای می در یک گتو. برای تمام ایغورها در چین گتو ساخته، ولی از جنبش اسلامی طالبان حمایت میکنه. اینا حامی نیستن، اینا اهداف خود را دارن و من گونه که مومن صاحب محترم گفتن اینا اهداف خود را تعقیب میکنن، قطعا در فکر افغانستان نیستن. ولی به هر صورت ما به روابط ضرورت داریم، ما به تجارت ضرورت داریم، ما با مناسبات دو جانبه ضرورت داریم، ما به رشد اقتصاد ضرورت داریم و به تبادله ضرورت داریم، در این هیچ شک نیست. لکن روس دوست ما نیست. امی حالی که در افغانستان نفاق قومی زبانه میکشد، عاملش و اساسگذار اینمی بدبختی ها روس است. اینا روس بودن که در بین اقوام افغانستان نفاق انداختن و روس ها هیچ وقت دوست ما شدن نمیتونه. امو وقت که انگلیس ها از جنوب سر ما حمله میکردن، اینا از شمال سر ما حمله میکردن. اینا از شمال قطعات زمینی ما را با خود وصل میکردن و جدا میساختن، انگلیس ها از جنوب وصل میساختن و جدا میساختن و میخواستن که وجود افغانستان را تکه تکه سازن. بنابراین ما باید با اساس مفاهیم امروزی و سیاست‌های امروزی سیاست‌های خود را عیار کنیم. ما فکر میکنم که ممکن است که روس‌ها طالبان را دعوت کنند به فاروم اقتصادی که قرار است در ماه جون آینده صورت بگیره و اینا را هم دعوت کنند. ولی ما باید در نظر داشته باشیم که ما باید در هر جای در تلاش منافع ملی خود باشیم. هر جایی که منافع ملی ماست اونمون جا باید ما باشیم و در اون جا ما باید قرار. بله، روسیه به این باور است که امارت اسلامی در افغانستان یک قدرت واقعی است. درست؟ پس چرا باید با یک واقعیت کنار نیامد؟ تصمیم روسیه اشتباه است؟ ما میگم که یک وقت روسیه تصمیم گرفته بود که از یک گروه در افغانستان حمایت کنه و این گروه را در برابر تمام مردم افغانستان قرار دادن. این سیاست های روسیه بود. حال هم میخواه که گروه طالبان را در برابر تمام مردم افغانستان قرار بده و ای که طالبان نه در داخل به خواستهای مردم خود اعتنا میکنه و نه به خواستهای جامعه جهانی اعتنا میکنه. روسا میخواین که طالبان در این موقف، در این موضع قرار بگیره، هم در برابر مردم خود و هم در برابر جامعه جهانی قرار بگیره و هیچگاه از موضع خود و از سیاست های خود پایین نبیاید و در برابر همه دنیا قرار بده طالبان را و اینطور و نمود میسازه که گویا شما یک قدرت هستین که شکست ناپذیر هستین. همونطور که میگفتن که انقلاب ثور شکست ناپذیر است ولی شکست خورد. ما باور دارم که اگر طالبان با مردم افغانستان اعتنا نکنن و مشوره با مردم افغانستان مشوره نکنن و دولت را، قوانینی را به وجود نیارن که در او اراده مردم افغانستان شامل باشه، ما به این باور هستم که امروز و فردا طالبان هم شکست پذیر می شود. تشکر آقای روان. هوتک صاحب شما را خوش آمدید میگم. آیا روسیه دوست است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب سرخدار صاحب شما و جناب مومن صاحب و روان صاحب و بینندگان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از لحاظ تاریخی اگر ببینیم وقتی که آزادی افغانستان از انگلیس گرفته میشد، کشور یگانه و سر راه رسمیت شناسی افغانستان بود که آزادی افغانستان را به رسمیت شناخت. مسئله دومی است که بعد به وجود آمدن امارت اسلامی افغانستان تحولات چشمگیری را در منطقه و حتی در افغانستان و به سطح دو ابرقدرت ناتو یا سازمان ملل بگویم، یک دو ابرقدرت بزرگ را به این طرف رو آوردن که یک عبارت از چین بود، دیگه هم از عبارت از روسیه هست. اینیا دستهای درازی داشتن در
نشست های بسیار امارت اسلامی را افغانستان را پذیرفتند، برای اونها استیج ابتدایی برابر کردند. در پالی اونها در بخش تجارت ها تفاهمات و تعاملات در بخش سیاسی را روی دست گرفتن و کوشش کردند که در بود اقتصادی و در بخش سرمایه گذاری از چین هم عقب نمانند و در پالی اونها کشورهای دیگر هم چیزی که امارت اسلامی میخواستند که اونها باید تعاملات یا اتصال اقتصادی داشته باشند به اونا پیشکش کردند. همچنان علاقمندی هستند که کشورهای خاورمیانه و در پالی اونها تجارت آسیای مرکزی به طرف جنوبی و حتی به طرف شرقی اونها زیر نظارت اینها باشند و یکی مهره بزرگی که از جغرافیا استفاده خوبتر گرفته میشه و امنیت افغانستان هست و در رابطه با برقراری افغانستان تلاش های بسیاری با خود داشتند و همچنان در نشست های چند جانبه که وجود داشته، چی در سازمان ملل، در شورای امنیت از موقف امارت اسلامی افغانستان دفاع کردن و چی هم در دو نشست اخیری که در دوحه برگزار شد در رابطه به اونمو سرنوشت افغانستان و در رابطه به تصمیم گیری غرب در رابطه با افغانستان یک صد راه واقع شدند. پس اینمی چند مواردی را یا فرضاً بگویم در نشستی که سنت پیترزبورگ در بخش اقتصادی عنقریب دایر میشه، باز هم برای افغانستان دعوت دادن، یک کارخانگی دوست بودن را اجرا کردن و یک کشوری هستند که به لحاظ مختلف تا به حال خوب پیش رفتن. فرموده شما درست، ولی آقای هوتک باورها به این است که روسیه هنوز هم دوست نیست، به نحوی تلاش میکنه که یا سیاست های آمریکا را خنثی بسازه و از طریق افغانستان بتونه که منافع خودش را دنبال بکنه و حاکمیت بیشتر داشته باشه. یقینا، چون جغرافیای افغانستان یکی از جغرافیاهای استراتژیک و مرزی ابرقدرت ها شمرده می شود و در پالی اونها روسیه هم در ایج خود یک آزمون خود دادن و همچنان امریکا هم در اخیر خود آزمونهای خود را در ایج به جامعه و خصوصا به تمام جهان در ایج اشکار ساختن. ما متیقن هستیم که روسیه هم منافع خود تعقیب میکنه و افغانستان هم فعلا منافع خود هم انتخاب کردن تعقیب میکنه. ما مدافع بین المللی کار داریم یا امارت اسلامی افغانستان در سطحی هستند که باید تعاملات خود به سطح بالا با کشورهای به پیش ببرند که اونا گپشان گپ باشه و چلیدن اونا داشته باشند و در پالی اونها روسیه هم میخواین قسمی که پیشتر مومن صاحب اشاره کردن که من حیث یک کشور یا من حیث یک قوتی که در صددی هستند که باید یک قدرت جهانی باشد، چی از نگاه اقتصادی و چی از نگاه نظامی. اونا هم بعضی مجبوریت ها و بعضی چالش های خود دارند که اونا را حل بکنن. اگر این مسئله را حل نکنن، اگر کنار نبیاین و حتی کشورهایی که در پالوی اونها هستند اونا را به این وادار نکنن که افغانستان و یا منطقه و یا در پالوی اونها سیاست های کلی را بر نفع خود بچرخانند، بعضی ارزوهایشان که با نقشه های استراتژیکی خود دارند به اونا رسیدن نمیتونند. درست. چی است شما فکر میکنید مثلا؟ ما گفتم که اونا میخواین که یک کشور باشن که یک قدرت سابقه خود را پس برگردانن که تا حد توانستن و عملا در مبارزه شدن و یک انزوای بزرگ امریکا در راه هستند در چندین جای. اروپا تقریبا روی گشتاندن، چینایا تقریبا در مقابل اقتصاد امریکا ایستادگی کردن و اونها هم تمی 20 سال اقتصاد امریکا را تقریبا در حالت رکود و خصوصا در منطقه در بخش انکشاف جلوشان گرفته بودند و همچنان یک دردسری را امریکایی‌ها در اوکراین هم برای روس‌ها برآن انداختند و این مجبوریت های خود روسیه هستند که باید از این کنار بیان. ولی درست، چون بحث مجبوریت و منافع که بس بسیار پیچیده میشه، بیایم از یک زاویه بسیار بزرگتر ببینیم. روسیه به خاطر منافعش آیا نمیتونه که افغانستان را دور بزنه یا افغانستان را دوباره به رقابت ها بکشانه و دوباره بی ثبات بسازه؟ این بحث ساده هم نیست و در پالی اونها به احتمال هم نیست. میشه
چون جنگ های منطقوی یا جنگ های بزرگ جهانی که صورت گرفته از 3 بخش خالی نبوده. یکی همون جنگ های عملی بوده که روس ها هم پیموده در این جغرافیا و فیزیکا در این خاک و در این پس شما میگین که روسیه اشتباهی که قبلا کرده را تکرار نمیکنه؟ فکر نکنیم، یا با جنگ های دیگر رو خواد آوردن در بخش اقتصادی، در بخش جنگ های نیابتی و در پالوی اونها منافع یکی دیگر. ما متيقن هستیم اگر سیاست ها یا بخش های عمده که فعلا در رابطه با استراتژی امارت اسلامی افغانستان هست تا یک حد کنار آمدن و ممکن اینمی دستاوردهایی که فعلا دنبال میکنن به نفع افغانستان کشانده خواهد شد. تشکر آقای آتک. وقفه کوتاه. با ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. محمد صاحب، سودی که افغانستان از این اقدام روسیه میبره چی است؟ خب باید بگم در ابتدا مثل قبلا گفتم روسیه یکی از قدرت‌های منطقوی تا جهانی برش گفته میتونیم و در سازمان ملل متحد در شورای امنیت عضویت دائمی داره. بدون شکی تاثیرگذاری و سزای خود داره، چون روسیه یک کشور عادی نیست، یک قدرت است امروز. اگر اینا این اقدام انجام میده بدون شک عکس العمل ها هم نشان داده میشه، هم از طرف مخالفین و هم از طرف موافقینشون. نظر من این است که هر کشور منافع خود داره و کشورهای دیگه هم منافع خود جستجو میکنه، تلاش میکنه که در منافع از اونها باید ما منافع خود به دست بیاریم. اگر امروز روسیه در منطقه و در افغانستان منافع خود دنبال میکنه، ما هم کوشش میکنیم که در منافع از اینا باید ما هم منافع خود جستجو کنیم. و اگر ما نتونیم منافع خود به دست بیاریم یا بتونیم به منافع خود برسیم، بدون شک باز افغانستان قربانی است. چرا که ما از روسیه اگر امروز یک قدرت است، اگر امروز یک تاثیرگذاری خود داره، ولی دیروز ما به میلیون ها شهید دادیم، با میلیون ها در افغانستان معیوب به جا گذاشتن. 10 سال ما مداخله نظامیشان در افغانستان داشتیم. یعنی یک کشوری بود که مداخله نظامی هم داشت و افغانستان اینا به یک ویرانه مبدل کردن. یعنی بعد از 10 سال برآمدن از اینا افغانستان شما دیدین که نه یک حکومتی به جا ماندن، بلکه اونا در یک هرج و مرج افغانستان رها کردن. چون در یک رقابت نیابتی با غرب موجود بود. امروز هم اگر دیروز دشمن بود، امروز میتونه به خاطر از اینکه ما میتونیم منافع خود جستجو کنیم به یک دوست مبادلش بسازیم. این مجبوریت های ما است در افغانستان. ما زمانی که بحث منافع را مطرح میکنیم، ما مثلا پوزش میخوام حرف شما را گرفتیم. یکی بحث امارات اسلامی است و یکی بحث مردم افغانستان. کدام یکی بیشتر سود را میبره؟ ببینین هر حکومتی که میاد و اگر در رأس افغانستان میاد منافع ملی را دیگه دنبال میکنه. اگر منافع ملی را دنبال نمیکنه، خو معمولا که در افغانستان نمیتونن که پایدار بمانن. امروز بحث منافع ملی است، بحث منافع مردم افغانستان است. این بدون شک که امارت اسلامی باید کوشش کنه تا حد زیاد منافع ملی را، منافع مردم باید اونا برآورده بسازن، نه منافع شخصی و منافع بعضی گروه ها را. چرا که روسیه اگر امروز کوشش میکنه این به خاطر منافع است. روسا ما قبلا گفتم نه با ما کدام اشتراکات دینی داره، نه کدام اشتراکات ایدئولوژیک داره، نه کدام اشتراکات دیگه داره. پس روسا خود دلشان نسوخته بالای مردم افغانستان. اگر روسیه دلشان بالای مردم افغانستان میسوخت، خب با میلیون ها مردمش به شهادت نمیرسوند، افغانستان تاراج نمیکرد، در افغانستان هرج و مرج به وجود نمی آورد. خب به خاطر منافعشان است. منافعشان اینمی است که نمیخواد که افغانستان به یک کشور مبادل شود که به خاطر از یا یک تهدید باشه. چرا اینا اطلاع داره، استخبارات از اینا اطلاع داره که بعضی کشورها کوشش میکنه که منطقه را ناامن بسازه. بنابراین اینا کوشش میکنه که نزدیک شوه. در نزدیکی از اینا ما باید ببینیم که چقدر ما میتونیم منافع خود به دست بیاریم. یعنی ما نمیتونیم یک چیز تجربه تلخ افغانستان در 40 سال داشته از جنگ ها و رقابت های نیابتی در افغانستان. ما باید کوشش بیشتر کنیم که به خاطر منافع خود نباید افغانستان در یک جنگ نیابتی دیگه درگیر بسازیم. چرا اگر ما نزدیکتر با روسیه زیادتر میشیم، بدون شک که کشورهای دیگه عکس العمل نشان میده. شما یک تجربه از شهید سردار داود خان ما داریم دیگه. ایناش وقتی که سردار داود خان رفت در کرملین ملاقات داشت با برژنف، شما بعد از اون ملاقاتش که یک جنگ لفظی میان از اینا به وجود آمد، دیدیم که دیگه بازی تغییر کرد و اونمون سفرهایی که داود خان داشت با کشورهای رقیب شوروی
بالاخره افغانستان نظامش سقوط کرد و یک کودتا را انجام داد. امروز هم ما کوشش باید به این داشته باشیم که ببینیم که اگر ما منافع خود به دست آورده میتونیم و درگیر یک رقابت دیگه نمیشیم با غرب، ما میتونیم که روابط خود نگاه کنیم و بالاخره نزدیکتر شویم. اگر میبینیم که اینمی منافع ما مبدل به یک تهدید به خاطر منافع جمعی میشه، باز اگر لازم نیست در این صورت که ما بیشتر با کشور درگیر نزدیکتر شویم که عکس العمل‌های کشورهای دیگه را داشته باشیم. ولی امروز مجبور هستیم به خاطر از اینکه ما بتونیم روابط خود گسترش بدیم و ما بتونیم در سیاست‌های جهانی در بازی‌های بزرگ سهم داشته باشیم، ما مجبور هستیم که با یک قدرت نزدیکی داشته باشیم و این معمول است. اگر امروز روسیه این کار کرد، آمریکایی ها هم کوشش میکنه که نزدیکتر شود. چرا؟ ما قبلا گفتیم که آمریکایی ها هیچ وقت نمیگذره 20 سال اینا اینجا ضرر مالی و جانی داشتن، اینا نمیخواد که منطقه را بگذارن، اینا نمیخواد که افغانستان به این شکل بگذارن برای رقیبای خود، مجبور هستن اونا نزدیکتر شود. این سود منافع ما است که با یک سیاست متوازن پیش بریم تا بتونیم منافع خود به دست بیاریم. تشکر آقای محمد. روان صاحب، زمانی که بحث دوست دشمن مطرح میشه، ما میتوانیم با سیاست های متوازن میتونیم روسیه را دوست خود بسازیم؟ بله، اگر ما بتانیم که دوستی را آغاز کنیم، این کار نیک است. از دوستی هیچ کس تاوان نمیبینه، در دشمنی تاوان است. ما نباید با دشمنی چی کنیم، تصمیم بگیریم. دوستی خوب است، لکن دوستی در چوکات منافع ملی، در چارچوب منافع ملی ما باید دوست باشیم. اینطور نه که ما باور دارم که چینایی ها، روس ها و ایرانی ها اینا کوشش میکنن که طالبان را در حقیقت وسیله بازی های بین المللی خود، رقابت های بین المللی خود بسازند تا در اینجا با اصطلاح حساسیت ها را برای امریکا و غرب ایجاد کنند، در حالی که ما نباید با غرب تمایل داشته باشیم، نه با شرق تمایل داشته باشیم. هر کس که با ما خیر میرسانه ما خیرشان میخواهیم. ما از این میترسیم که نشه که ما چی شویم، باز هم وسیله ابرقدرت ها شویم و یکی مرا علیه دیگر استعمال بکنه. همونطور که تا حال شده مثلا غرب و شرق در افغانستان روبرو شدن، قربانیش مردم افغانستان پرداختن. یعنی ما قربانی شدیم، افغان ها قربانی شدن. ما باید از این بازی های شرق و غرب، بازی های روس، چین و امریکا باید خود دور نگاه داشته باشیم. ولی چرا فکر میکنین که امارت اسلامی یک چنین دانش یا یک چنین توانایی سیاسی را نداره؟ چرا؟ شما ببینید، ما تمام کشورهای کوچک این توانایی و این قدرتی که باید داشته باشند متاسفانه نمی داشته باشند و ندارند. چی باید داشته باشند؟ اگر همین مسئله را واضح بسازین، باید چی داشته باشیم که بتانیم از این مخمسه ها و از این جنگ‌های استخباراتی یا جنگ‌های سرد نجات پیدا بکنیم؟ اولین دلیلش، اولین علتش این هست که ما یک ملت یک مشت متحد نیستیم. ما در موقف بسیار ضعیف قرار داریم. ما بسیار در وضعیت شکننده قرار داریم. ما باید اول خود جور جمع کنیم و ملت خود متحد بسازیم، یک پارچه بسازیم تا نیروی ما بجا شود، تا ما با شکل و با وجود واحد و مستقل عمل کنیم. در اون صورت ما میتونیم و قدرتی از این پیدا میکنیم که ما از منافع ملی خود در بازی‌های بین‌المللی دفاع کنیم. در غیر آن، اگر ما یک گروه باشیم، اگر ما یک حکومت منزوی باشیم و یک حکومت بی اعتبار باشیم، هر کس میخواد که ما را استعمال کنه، ما را وسیله قرار بده، برای اهداف خود ما را وسیله قرار بده. شما ببینید
چیز میخیزه، روسیه میخیزه در گوش طالبان میگه که شما نماینده ملل متحد را قبول نکنید و ما اینطور فکر میکنیم که امی که ما نماینده ملل متحد را قبول نمیکنیم ما جلوی پلانهای غرب را میگیریم، در حالی یعنی این خواست روسیه است. ملل متحد سازمانی هست که از تمام ملت ها چی از غرب چی از شرق متشکل شده است و امی روس بود، امی چین بود که یک جا با امریکا حمله بر افغانستان را تصویب کردند در شورای امنیت ملل متحد. امی روس بود که امی امریکا را گفت که هم راههای هوایی ما، هم راههای زمینی ما و هم راههای بحری ما بروی نیروهای شما باز است. چطور امروز ناگهانی طرفدار طالب شد و دیروز طرفدار امریکا بود؟ تشکر. منافعش جواب میکرد. تشکر. حالی هم ما میگیم که ما نباید بازی منافع و بازی دستهای دیگران شویم و ما در صورت ما میتونیم که که وسیله بازی دیگران نشویم که ما خود جور کنیم، ما متحد شویم، ما نیرومند شویم. تشکر. و ما نیروی داشته باشیم، ملت واحدی داشته باشیم که از منافع ملی خود دفاع کرده بتوانیم. تشکر آقای روان، تشکر. وقفه کوتاه. با ادامه برنامه بازم خوش آمدید. تو تک صاحب اجازه بدید بحث را جمع‌بندی بکنیم. در خصوص امارات اسلامی حرفای زیادی مطرح شد از طرف آقای روان و آقای محمد هم ملاحظه‌ای داشتن و آقای روان گفت با وجود که ما یک ملت نیستیم، متحد نیستیم، یک موقف قوی نداریم، چگونه میتونیم که دانش از زیر داشته باشیم یا توانایی زیر داشته باشیم که کشورها را یا سیاست‌های خصمانه کشورها را ما خنثی بسازیم. یک بحث دومی که روسیه، آنچه که آقای روان روی از موضوع بسیار تاکید داشت، روسیه چیزی که به خودش نمیپسنده یا به شهروندان خودش نمیپسنده، مسلمانان زیادی در روسیه است که از حقوقشان محروم هستند، همچنان در چین. درست چگونه از روسیه توقع داشت که اونا میتونن یک سیاست خوب داشته باشه در قبال افغانستان و میتونن که حداقل به نفع افغانستان تمام شود؟ خب دو بحث را ما میخوایم اشاره بکنیم. همین یک بحث در یک خلاصه میگیم که منافع روسیه با افغانستان منافع مذهبی نیست و نه هم در بخش استراتژی که اونا دارن و در راسشانی مسائل هست. ما مجبوریت های خود داریم، منصب اشاره ورته کردن و روسا و چینایا هم منافع خود دارن. امارت اسلامی افغانستان یک قدرت انکار ناپذیر است و گپی که روان صاحب گفتن که ما یک ملت واحد نیستیم، این گپ بوش امریکایی‌ها هم بودن، یعنی رئیس جمهور امریکا بایدن هم اشاره کردن برای ناجواب اونها هم دیدن. ما باز هم من حیث یک افغان میگم که افغانستان اگر یک ملت واحد نمی بود روس‌ها را شکست داده نمیتونست. اگر ملت واحد نمی بود ناتو با تمام قار و قطارش با امریکا را با تمام انزوایی که پیلن دوچاری اونها هستند به اونها رسیدن نمیتونستن. و همچنین اگر بگوییم که این نظام در حالت منزوی انزوا قرار دادن و به بخش انزوا کشانیدن، ما فکر کنیم که تمام حربه ها را در این بخش استفاده کردن ولیکن تا حالا نتونستن که نظام منزوی بکنن. اگر از تعزیرات استفاده ببینیم، اگر در بخش تعزیرات سیاسی بگوییم، اگر در ماندن رهبرای امارت اسلامی افغانستان در بخش های لیست سیاه ببینیم و همچنین در موارد دیگه که تا حال جهان در رابطه با امارت اسلامی افغانستان کدام اقدام و یا کدام عکس العمل جدی را انتخاب نکردن، به این مسئله هم هست که مبارزه هم روشن صورت گرفته و 20 سال هست که به این پرداختن. ما یک نظام منزوی نیستیم، به این معنی که به انزوا کشانیده نشدیم و نتوانستن که ما را منزوی بکنن. به خاطر اینه که اونا خواستن که جغرافیا و یا ملت ما را به یک شکل چند پارچه نشان بدن، ولیکن ما چند پارچه نبودیم. 20 گروه دهشت افغان گفتن در وقت تبلیغات میکردن، ولیکن وقتی که امارت اسلامی افغانستان مسلط شدن یک نقطه یا یک بلیس زمین هم بدون اینکه تسلط امارت اسلامی افغانستان در او باشه در افغانستان وجود ندارن و همیشه مسلط بودن و به تمام اونها رسیدگی کردن. حالی امریکا هم امریکای 2001 نیست، حریف های خود داشتن. ما پیشتر اشاره کردیم چینایی ها هم در منافع خود هستند، روسا هم در منافع خود هستند و کشورهای منطقه هم. یک چیزی را ما که بسیار واضح باید بگوییم جناب سخیزاده صاحبی است که اگر وضعیت به دسته
هم از طرف افغان‌هایی که در خارج تشریف دارند و هم قدرت‌هایی که چشم بدی را به خاطر جغرافیا به خاطر کسب منافع خود دوخته باشند، اونا اگر وضعیت به دسته بحرانی تر میکنن بیم میروند که ما توان و چی ایره نداریم که ظرفیت ایره که ما با قدرت های بزرگ جهانی قسمی که بودیم به شکل تقابل بکنیم که اونا را در نقطه اول خنثی بکنیم. حتما این نظام ضعیف خواهد ساختن و این نظام اگر کوشش شود که به طرف انزوا و ذوب بروند، فکر کنیم که دور نیستند که خطر برای خود روسا خواهد بود، به چینایا خواهد بود و به کشورهای منطقه خواهد بودند و اینجا یک جنگ دیگه اگر فیزیکی وجود پیدا نکنند جنگ نیابتی خواهد بر آن انداخته شد و این به خیر هیچ کس نیست. ما میگیم که اگر ملت با هم باشه، اگر نظام تقویه بکنیم، اگر استراتژی فعلی را حمایت بکنیم، اگر به این بخشا رسیدگی بکنیم، اگر کاستی های خود به شکل مدیریت بکنیم که هم در داخل ملت خود دیگر نقطه نیرنگی نداشته باشیم، یک نقطه نداشته باشیم که انو از اون نقطه ما را دیگه بزنن خراب بکنن. اگر اینیا را ما به یک نوع مدیریت بکنیم و اگر استراتژی ما در کشورهای مقابل خصوصا در همسایه ها، اکثر همسایه ها اگر نگویم یک چند همسایه هستند که میال نالش دارن نزدیک از این منطقه برای ما رنج پیدا شده، ولیکن اگر اینیا را به شکل مدیریت بکنیم که ما واضح بسازیم که ما به قسمی که گفته میشه که به حقیقت نه به کسی مشکل خلق میکنیم و نه جغرافیا به کسی در مقابل کسی استفاده میشه، دیگه کدام حرفی داره با ما؟ نه بودجه را از دیگه کس میگیریم، بودجه را خود ما تمویل میکنیم، نه دست ما به کسی دیگه بدون اینکه منافع ملی را در نظر داشته باشیم دراز است و نه هم برای یک گروه خدمت میکنیم. تمام کارا را به خاطر این برام انداختیم که یک نظام مستحکم داشته باشیم و یک کشوری که ویرانه شده اونا را پس به پای ایستاد بکنیم تا که جوابگو و من حیث یک الگو، من حیث یک نقطه اتصال برای کشورهای همسایه و جهان باشیم. تشکر. مومند صاحب، دیدگاه شما را می داشته باشیم به عنوان راه حل در مورد حساسیت ها. بدون شک زمانی که روسیه تلاش بکنه امارات اسلامی از فهرست گروه های تروریستی حذف بکنه، خالی از حساسیت ها نخواهد بود. واکنش های حتما ما می داشته باشیم. راه حل چی است؟ چگونه میشه که از این مخمسه ها و حساسیت ها و از این رقابت ها جان سالم ببریم؟ یک چیز باید بگویم سخیزاده صاحب که ما نباید صحبت‌های تشویقانه قدرت‌های بزرگ بازی از اونا را بخوریم. به خاطر از اینکه جو بایدن شما صحبت‌هاش دیدین گفت که افغانستان قبرستان امپراتوری هاست. ولی اگر قبرستان امپراتوری هاست پس شما وقتی که می آمدین روسیه براتون مشوره داد، مشاور روسی برشان گفت که اگر در افغانستان برین داخل شدن آسان است ولی بیرون شدن بسیار مشکل است برای شما. ولی گفتن که یک ملت واحد نیست. ما به این نظر هستم که ملت هیچ مشکل نداره در بین خود، اگر هزاره است، ازبک است، تاجیک است، همه چون سفرهای ولایتی را داشتیم افغان ها هیچ مشکل نداره. گپ جو بایدن درست است که اینا متاسفانه در کنفرانس بن سیاسیونی که وجود داشت اونا تفرقه انداز بودن، اونا را به خاطر پول امتیاز یک جا ساختن و اونا بودن که سر اقوام مختلف بازی های مختلف انجام میدادن. من به این باور هستم و نه امو صحبت های تشویقی روس ها را باید نادیده نگیریم که اونا میگن امروز برای ما میگن که قدرت واقعی است. خو امیر روسیه بود که تا دیروز مثل روان صاحبم گفت که رای مواصلاتی برشان دادن، گفتن برای امریکایی های نمیا بود. به خاطر چی؟ به خاطر منافعشان. ما به این باور هستم سخیزاده صاحب از بحران‌های جهانی و منطقه‌ای ملت‌های هوشیار است که اونا بیرون میشن و مدیریت میکنه. حکومت‌هایی که در رأسش، دولت‌هایی که در رأسشون حکومت‌ها وجود داره، اونا میتونن که این بحران مدیریت کنه. امروز ما میتونیم که نه با وعده‌های روسیه باید بازی بخوریم، نه به غرب. ما باید ملتی که افغان‌هایی که خواسته هایی که اینا دارن مشوره باید با افغان‌ها شود، در داخل ساختارهایی که وجود داره با اینا مشوره شود. ما به این نظر هستم امروز افغان‌هایی که در خارج از کشورم قرار داره باید به خاطر از اونا مثل که کمیسیون ساخته شده، این کمیسیون باید وسط داده شود. اونو کسایی که مخالف هم است اونا هم با اونا گفتگو شود که بین سرساختار سیاسی، سرساختارهای دیگه نظر از اونا چی است، بین اونا را باید متحد بسازیم. به خاطر از اینکه تجربه نشان داده در افغانستان هر گروهی که ناراض بوده در آینده اینمی کشورها از پیشان استفاده کرده به خاطر ویرانی کشور ما. شما امروز ما باید کوشش بیشتر کنیم که اونا را متحد بسازیم در افغانستان، نه کسایی
کسایی که اونا با افغانها جفا کردن در این 20 سال، اونا را ما نمیخوایم. افغانهای بسیار خوبی وجود دارد در خارج از کشور که اونا دلشان با این ملت، دلشان با این کشور میسوزن. با اونا باید یک در گفتگو را باز کنیم و در داخل باید امو کارخانگی هایی که داریم او را به زودترین فرصت انجام بدیم. و یک فرصت بزرگی در دست ما آمده، چون جنگ امروز از افغانستان بیرون شده و با کشورهای دیگه سرایت کرده. از این فرصت باید ما استفاده کنیم، هم ملت افغانستان و هم حاکمای امروز، که ما بتانیم از این فرصت استفاده کنیم. اگر این فرصت از دست ما رفت، سخیزاد صاحب، باید داشته باشین که افغانستان مثل که در دهه 90 بود، باز ما نمیتونیم میره مدیریت کنیم. و ما فکر میکنیم که امروز از این فرصت استفاده کنیم و امی قدرت‌های بزرگی که امروز چراغ سبز به ما نشان میده، ما میتونیم از اینا استفاده کنیم، ولی نمیتونیم که درگیر بازی‌های بزرگ از اینا شویم و نمیتونیم که علیه غرب ما را استفاده کنه و یا غرب علیه شرق ما را، چون بلوک شرق و غرب عملا ایجاد شده. نباید ما قربانی از اینا شویم. تشکر آقای مهمند. روان صاحب 60 ثانیه شما فرصت دارین. میپذیرین صحبت‌های آقای روان و آقای هوتک را به عنوان راه حل افغانستان؟ سخیزاده صاحب گرامی، ما یک مسئله را میگم، او است که نظر ما با بایدن کاملا متفاوت است. او میگه که ملت افغان هیچ وقت واحد شده نمیتونه، در حالی که متاسفانه ما در نتیجه حوادث متحد میشویم و همه وقت متحد شده ایم. ولی این باید یک اتحاد دائمی باشه، نه با اساس حوادث و تصادفها. ما باید اتحاد دائمی داشته باشیم و این اتحاد دائمی متاسفانه ما نداریم. اگر ما مثلا متحد هستیم، ملت متحد کدام ملت است؟ که مردم و حکومتش با هم متحد باشه و حکومتش از حمایت مردم برخوردار باشه. آیا ملت ما میخواد که 50% مردم ما از تعلیم محروم باشه، زنای ما از تعلیم محروم باشه؟ نه، این ملت ما را نمیخواد. آیا طالبان اعتنا میکنن با این خواست مردم ما؟ نه، بنابراین ما ملت متحد نیستیم. یک. دو، متاسفانه که ما ملت متحد نیستیم، ما منزوی هستیم. در دنیا هیچ کشور دنیا حکومت ما را، افغانستان را به رسمیت نشناخته است. دست ما دراز است. هر وقت ما 40 میلیون 45 میلیون دلار آمریکایی ها را تمام است. روان صاحب، کشور ما با پای خود استاد نمیشه، از خاطری که وقتی یک کشور با پای خود استاد میشه که یک حکومت متخصص داشته باشه. حکومت ملاها نمیتونن که این ملت را با پای خود استاد کنن. تشکر از حضور مهمانان، آقای مهمند، آقای هوتک و روان صاحب. ممنون از حضور هر یک شما و ممنون که بیننده برنامه تحول بودید. برنامه تحول در همه جا به پایان میرسد. خداوند نگهدار.